گل سرخ به شازده کوچولو گفت این قالیچه فقط به اندازه خودته که روش بشینی و بخوابی. پس برای من و این سیارمون چی آوردی؟ فکر میکنی شازده کوچولو در مقابلش چیکار کرد و چی گفت؟ انسی هستم، شعار من با من بباف. امیدوارم همگی شما، تک تک شما عزیزان در ایران و سراسر جهان خوب باشید و مشتاق و منتظر مثل همیشه. ممنونم که هستین و همیشه یار و یاور ما، یار و یاور کانال خودتون. از نظر خودم امروز یه میان برنامه خاصی داریم و از شما میخوام که تا آخر ویدیو با ما همراه بشیم. میریم یکم ببافیم. رج 115 رو با هم شروع میکنیم. در حاشیه‌های دو طرف قلبوته های زرد هر دو طرف شروع میشه، یه دونه زرد داریم و در وسط خط تقارن شماره 36 به رنگ قهوه‌ای رو میبافیم و دو طرف دیواره تنه درخت 33 و 34 سمت چپ قهوه‌ای میشه و از سمت راست 38 و 39 بین رج قبل. این وسط یه دونه سبزها رو میبافیم که از قلم نیفتن. شماره هایی که این سبزها هستن یه دونه 35 و یکی دیگه 37 دو تقارن. ضمناً این خط تقارن ما دیگه این رج نقشش تموم میشه. رج بعد دیگه این خط تقارن رو نخواهیم داشت. برم که این قرمز ها رو ببافم، شما با من همراه باشید. یکی از زیبایی های هنر اینه که اینا میتونن در زمانهای خاصی با هم تلفیق بشن و نقاط عطفی رو به وجود بیارن. یکی از این نقاط عطفی که امروز میخوام براتون صحبت کنم نقطه‌ای هستش که هنر سینما و هنر قالیبافی با هم تلفیق میشن. درسته. میخوایم بگیم چطور؟ در سال 2006-2007 گویا مرکز ملی فرش ایران و مجری طرح از 15 تا کارگردان برجسته اون دوران خواستن که در مورد فرش ایران و معرفیش به جهانیان فیلمی بسازن و ظاهراً اون زمان براشون محدودیتی از نظر شکل و شیوه کار به وجود نیاوردن که مثلا بخوان مستند حتما بسازن یا اینکه داستانی. برای همین کارگردانا دستشون باز بود که برن که هر نوع فیلمی که دوست دارن در زمینه فرش و معرفی اون به جهان بسازن. یکی از جذابیت‌های کار همین بود. اگر میخواین ادامه داستان رو بدونید براتون هیجان انگیزه، پس با ما همراه بشید. کمی میبافیم و دوباره برمیگردیم. رج 116 رو شروع میکنیم. دو طرف حاشیه ها گلبوته های زرد از یه دونه به 3 تا ارتقا پیدا کردن. بریم که وسط رو ببافیم. این رج گفتیم که وسط ما دیگه خط تقارن نداریم. همون شماره 33 و 34 رو کناره درخت قهوه‌ای میبافیم از سمت چپ و شماره 38 و 39 اونم قهوه‌ای میبافیم. دیگه اینجا میمونه بینشون سبز، 3 تا سبزه. این 3 تا رو هم میبافیم.
دیگه میمونه دو طرف قرمز ها که ببافیم. خب همگی میدونیم که هر فیلمی که یه فیلمساز میسازه بیانگر نگاهش و سبک ویژه خودش هست و این باعث میشه که یه امتیازی بشه تا تماشاگر هم بتونه از نگاه‌های مختلف این موضوع رو بخواد بررسی کنه. و از طرفی ما گفته بودیم هیچ محدودیتی برای فیلمسازا نذاشتن، اما یه محدودیت کوچولو گذاشتن، محدودیت وقت. ازشون خواسته بودن که فیلم کوتاه بسازن و این مسئله، این محدودیت گویا باعث شده بود که بجز تعداد معدودی از اونها بقیه نتونن حرفشون رو در اون زمان کوتاه به خوبی بیان کنن. ما هم خیلی وقت نداریم، باید یک کمی ببافیم. رج 117 رو شروع میکنیم با هم. در دو طرف حاشیه هامون گلبوته زرد داشتیم، از 3 تا به 1 تبدیل شدن. در قسمت وسط میریم که ببافیم. این بار رنگ سبز میشه خط تقارن ما. شماره 36 سبز میبافیم و دو طرفش قهوه‌ای میشه، هر طرف 3 تا. از سمت چپ میشه 33 و 34 و 35. میبافیمش و از سمت راستش 37 و 38 و 39 قهوه‌ای میشن. دیگه میمونه این قرمز ها که برم ببافم. فقط یه نکته، این که رج 117 رج خط کدبندی مونه که باید رعایت کنیم. به افتخار خودتون اول و بعد به افتخار شازده کوچولوی داستانمون لایک رو بکوبید و سابسکرایب کنید تا کانالمون رشد لازم رو بکنید. متشکرم. حقیقتش اینه که برای من این داستان خیلی جالب اومد و خواستم به نوبه خودم در این فرصتی که دارم بعضی از این قطعه های فیلم رو، محتوایی که ساختن و زحمت کشیدن و خیلی جالبه، به شما معرفی کنم و یه انگیزه‌ای بشه براتون که خودتون برید دنبالش و به طور کامل اون فیلم رو ببینید. یکی از این قطعه ها، محتواها که توجه هم رو جلب کرد، مربوط به یه فیلم کوتاهی میشد به نام قالیچه جادویی. به خاطر اسمش خیلی توجه هم جلب شد و رفتم متوجه شدم که کارگردانی این فیلم کوتاه رو آقای نورالدین زرینکل زحمت کشیدن. آقای نورالدین زرینکل پدر انیمیشن ایران هستند و در کنارش خیلی از معرفت‌های دیگه رو هم البته دارن. در اینجا ایشون با اقتباس آزادی که از داستان شازده کوچولوی آنتوان سنت اگزوپری داشتن، اینکه اون شازده کوچولو به سیاره زمین سفر میکنه از سیاره خودش و با یه روباهی دوست میشه و ادامه ماجرا این بود که دلش برای سیاره خودش یه روزی تنگ میشه و از روباه کمک میخواد. هم فکری میخواد که من چه کار کنم، من دلم برای سیاره خودم تنگ شده، دلم برای گل سرخ خودم تنگ شده. اون مکالمه ابتدایی ویدیو هم مربوط به همین فیلم میشه. روباه بهش گفت تو میتونی با قالیچه جادویی خودت سفر کنی به سیاره خودت و اینکه چطورش رو باید ببینیم. رج 118
در حاشیه‌های دو طرف خط فاصل داریم. بریم که وسط رو ببافیم. ما نگاهی به نقشمون میندازیم، میبینیم که همچنان داره وسط کمکارتر و کمکارتر میشه. در این وجه به خصوص دیگه 3 تا دونه بیشتر بافتن نداریم. شماره 36 که خط قرینه بود گفتیم رنگ سبز میبافیم و دو طرفش هر طرف یه دونه قهوه‌ای میبافیم. سمت چپ 35 قهوه‌ای میشه و سمت راستش 37. در عوض به قسمت قرمز هامون خیلی اضافه شده. بریم که دو طرف قرمز ها رو ببافیم و برگردیم. بله، ابتدا این شازده کوچولو خیلی تعجب میکنه از اینکه روباه بهش میگه تو با قالیچه جادویی میتونی سفر کنی و اینکه قالیچه جادو رو چطور میشه بافت، که روباه بهش میگه این قالیچه جادویی قالیچه‌ای هستش که فقط بچه‌ها میتونن ببافن. البته پرانتز باز کنم که آدم بزرگ ها هم میتونن این قالیچه جادویی رو ببافن، نگران نباشید. بله، اون روز روباه لطف بزرگی در حق شازده کوچولو میکنه و براش از تصویرهایی که روی یک قالیچه میشه کشیده بشه و بافته بشه براش صحبت میکنه. شروع میکنه به صحبت کردن از قالی، از تار و پودش، از رنگهای مختلفی که یک گل میتونه داشته باشه و گل‌های مختلف، برگ‌های مختلف قالی، از همه اینا تعریف میکنه و اون هم در خیال خودش شروع میکنه به بافتن اون قالیچه جادویی تا اینکه آرام آرام با این خیال به خواب میره و وقتی که بیدار میشه میگه چه خواب قشنگی بود. روباه بهش میگه این خواب نبود، تو الان روی قالی نشستی، همون قالیچه جادویی. بعدش چه اتفاقی افتاد؟ بریم ببافیم. رج 119 رو با هم ببافیم. در دو طرف حاشیه ها گلبوته ها شروع میشن. سمت چپ نقشه گلبوته زرد و سمت راست قرمز شروع میشه، هر کدوم با یه دونه. خط تقارن شماره 36 رو با سبز میبافیم و عین رج قبل شماره 35 هم قهوه‌ای میشه و اون طرف شماره 37 قهوه‌ای میشه. تا چند رج ما به همین روال ادامه میدیم، فقط میمونه قرمزها تا رج بعد. بله، شازده کوچولو بالاخره قالیچه جادویی خودش رو در خیالش بافت و از روباه خداحافظی کرد و به سیاره خودش رفت و اونجا گل سرخ خودش رو پیدا کرد و شروع کرد به صحبت کردن از داستان خودش که چطور شد که اونجا رفت و چه ماجراهایی داشت و آخرش چطور شد که از روباه هم فکری خواست که بتونه قالیچه خودش رو ببافه و سفر کنه و بیاد پیش گل سرخ خودش. این فکر میکرد که نهایت آرزوشه و رسیده به همون چیزی که میخواست برسه. اما گل سرخ یه حرف قشنگی بهش زد، همون صحبتی که ابتدای ویدیو براتون گفتم. بهش گفت که این قالیچه‌ای که تو داری فقط به اندازه خودته، این که روش بشینی و بخوابی، پس برای من و سیاره خودمون چی آوردی؟ شازده کوچولو به فکر فرو رفت و به جوابی نرسید، ولی بهتر اون دید که در خیال خودش دوباره از روباه بپرسه و به خواب بره تا شاید جوابش رو بگیره. وقتی این سوال رو از روباه پرسید، روباه بهش گفت خودت میدونی
چی رو باید خودش میدونست؟ در خیال خودش با صحبت روبا به یه نتیجه‌ای رسید و یه کار دیگه با خیال پردازیاش کرد. به نظرتون چه کار کرد؟ ما هم بریم یه کمی فکر کنیم. شاز کوچولو دیگه نکته داستان رو گرفته بود و دوباره با خیال پردازی های خودش شروع کرد به بافتن قالی های جادویی بیشتر تا کل سیاره خودش رو با اون قالیچه جادویی فرش کرد. به امید روزی که ما دست به دست هم بدیم و بتونیم قدم‌های مثبتی در جهت معرفی قالی ایرانی به سراسر جهان برداریم. قدم‌های هرچند کوچیک این وظیفه به دوش تک تک ماها هست. امیدوارم از این داستان خوشتون اومده باشه و تشویق بشین که برید پیش بگردید و داستانش رو جذابتر از بیان من ببینید. خیلی دلم میخواد که نظرتون رو در رابطه با این فیلم کوتاه آقای زرینکلک برامون بنویسید. به نظرتون داستان قشنگی نبود؟ من که خیلی خوشم اومد. رج 120 گل بوده ها دو طرف حاشیه ها از یکی به صدا ارتقا پیدا کردن. سمت چپ زرده و سمت راست قرمزه. وسط هم مثل رج قبل شماره 36 سبز می بافیم، خط تقارن و دو طرفش یه دونه قهوه‌ای می بافیم. 35 و 37. تمام. بریم که قرمزها رو ببافیم. دوستان یه مطلبی رو میخواستم الان بهتون بگم که از اشتباه نترسید. مانعی براتون نشه که ادامه نخواهید بدید. همونطور که در طول بافت این قالی به این کوچیکی، قالیچه کوچولو، شما شاهد بودید که اشتباهات زیادی از خود من به عنوان کسی که داره با شما میبافه و قرار ازش الگو بگیرید، از من اشتباهات زیادی سر زده. حالا به دلایل مختلف، حالا اون لحظه تمرکزم رو از دست میدادم که آیا صدا داره ضبط میشه یا فیلم خوب گرفته شد، اون به اصطلاح زاویه قشنگ خوبه یا نه. به دلایل مختلف یا حواس پرتی های معمول مطابق با سن و سالی که دارم، به هر حال ممکنه هزار دلیل داشته باشه که اینجا الان قابل بیان کردن نیست. نمیدونم اون لحظه چه اتفاقی داره میفته، ولی اشتباهاتی من انجام دادم و اون رو با صدای بلند هم گفتم. میتونستم اصلا عنوانش نکنم، یواشکی برم فیلم رو قطع کنم، اصلا نادیده بگیرم و درستش کنم، بیام بگم که اصلا من آدم اشتباه نیستم. نه، من هم مثل شما هستم و خیلی طبیعیه که اشتباه کنم. حالا اشتباهات فاحش هم ممکنه انجام بدم حتی، ولی جلو میرم. دلم میخواد که این اشتباهات رو به شما گوشزد کنم که شما هم حواستون رو بیشتر جمع کنید. خیلی از شماها شاید نصف سن من هم حتی نباشید و به هر حال جوانی است و این فکر میکنم برای همه قابل درکه، ولی اشتباه باعث نمیشه ما کنار بکشیم. اشتباه باعث میشه که ما رشد بیشتری کنیم. خیلی از مطالب رو آدم با اشتباه کردن و دوباره باز کردن و بستنش متوجه میشه. مسیر درست رو بهتر متوجه میشه، دقیق تر میشه. اصلا نگران اشتباهاتتون نباشید. دوستان عزیزی که تازه به جمع ما پیوستن، ضمن اینکه بهشون خوش آمد میگیم، ازشون دعوت میکنیم بعد از دیدن این ویدیو به قسمت ویدیوها برن و از مجموعه ویدیوها از ابتدا دیدن کنن.
دوستانی هم که قسمت‌های پایه‌ای کار رو انجام دادن میدونن که بافت قالی ما از اون قسمت بافت قالی ترکی بافی، از اونجا دیگه بافت رو ما رسما شروع کردیم. میتونید از اونجا ادامه بدید. دوستان همینطور که میبینید داستان این قالی سرو ما داره به روزهای پایانیش نزدیک میشه. چند جلسه دیگه بیشتر نمونده اگر موفق بشیم همچنان و همین سرعت بخوایم پیش بریم. و من فکر میکنم دوستانی که دارن میبافن و تا اینجا اومدن خیلی این مطلب رو در درک این مطلب البته با من همراه هستن که چقدر لذت بخشه. و الان که این داستان شازده کوچولو و تصور و خیال رو براتون گفتم، برای خودم داشتم فکر میکردم که حتی برای دوستانی که فقط گوش میدن و یا فقط نگاه میکنن تو مرحله حظ بصری هستن، من فکر میکنم حتی اونها هم این هیجان رسیدن به پایان این قالی رو حس میکنن و درک میکنن کاملا. ممنون از وجود و حضور تک تک میشه نگاه همه شما با ما همراه باشید. بریم که رج 121 رو با هم ببافیم. 7 رج این جلسه رو بافته باشیم. در دو طرف حاشیه ها گلبوته ها از 3 تا به 1 تبدیل شدن. سمت راست قرمز داریم و سمت چپ هم زرد داریم. میریم وسط رو میبافیم. خط تقارنمون شماره 36 میبافیمش و سمت چپ و راستش هر طرف یه دونه قهوه‌ای داره عین رج قبل. دیگه میمونه قرمز ها. منم مشغول بافتن بودم به علت اینکه صدای محیطی زیاد بود، خواستم یه مقدار صداها کمتر بشه. بریم ببافیم. این جلسه هم که بافتیم تا 7 رج و دوستان ما تا 121 رو بافتیم. کل نقشه 140 رجه. دقت کنید به نقشه هاتون. 140 رجه. در نتیجه ما 19 رج دیگه بیشتر نمونده که تموم کنیم. خوش به حال هممون. سربلند باشید.